زندگی توی اون خونه براش مثل جهنم بود. همه جا کثیف بود و بوی ادرار و مدفوع می اومد. لوازم توی کل خونه پخش شده بودن و انگار آدم‌ها داشتن توی یک انباری زندگی می‌کردن و نه جایی به نام خونه. با اینکه سن زیادی نداشت اما میدونست باید از اون کثافت‌دونی فرار کنه. ولی تمام در و پنجره ها رو قفل زده بودن. چاره‌ای نداشت جز قبول واقعیتی تلخ. ادامه زندگی توی اون شکنجهگاه. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم. جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. قبل از شروع پرونده یک خوش آمدگویی بزرگ به اعضای جدید چنل بگم. میبینم که هی تعدادتون داره بیشتر میشه. میبینم که پروفایل های جدیدی برای من کامنت میذارن. خیلی خوشحالم به جمع ما پیوستید. حضورتون خیلی برای من ارزش داره. بریم سراغ پرونده امروز. پرونده‌ای که در حومه شهر شیکاگو داره اتفاق میافته و ما در سال 2019 هستیم. 18 اپریل 2019. روزی که یک پسر بچه‌ای به نام اندرو توماس جونیور گم میشه. این پسر بچه در تاریخ 14 اکتبر سال 2013 به دنیا اومده بود و همه اونو AJ صدا می زدن. چون ما یک اندروی دیگه هم توی کیس داریم، ما هم از اینجا به بعد AJ صداش می کنیم. AJ عاشق دایناسورهاش و بازی با لوگو بود. بقیه میگفتن که اون مثل یه خورشید درخشانه و لبخندش میتونست کل اتاق رو روشن کنه. AJ یه پسر دوست داشتنی با محبت و اجتماعی بود. خنده ها و قهقه هاش واقعا همه رو خوشحال میکرد. AJ خیلی هیجان زده بود که قرار سال بعد بره به پیش دبستانی و دوستای جدید پیدا کنه. همیشه نقشه برادر بزرگتر رو برای برادر کوچکترش پارکر داشت و همیشه مراقبش بود. رابطه‌شون خیلی شیرین و دوست داشتنی بود و به ندرت دیده میشد که این دوتا برادر با هم دعوا کنن. اسم پدرش اندرو فروید سینیور بود. 60 سالش بود. برای همین من گفتم یک اندروی دیگه هم در پرونده داریم و AJ رو اندرو صدا نمیزنیم چون اسم پدرش هم اندروه و اسم مادرش جوان کانینگهام که 36 سالش بود. این مادر و پدر وقتی یک روز صبح از خواب پا میشن متوجه شدن که AJ ناپدید شده. گفتن که آخرین بار شب قبل بوده که AJ رو دیده بودن. شب قبل برده بودنش به حموم، بعدش گذاشته بودنش تو تخت خودش و دیگه فردا صبح AJ رو ندیده بودن. معمولاً AJ و برادرش پارکر توی یک اتاق با هم دیگه میخوابیدن، اما اون شب پارکر پیش مادرش خوابیده بود و قرار بود که AJ هم توی اتاق خودشون بخوابه. صبح روز بعد بیدار میشن، میبینن خبری از این بچه نیست و پدرش به سرعت با پلیس تماس میگیره و گزارش مفقودی AJ رو ثبت میکنه. توی اون تماسش با 911 مشخصات AJ رو میده، سنش رو میگه آخرین باری که دیدمش یادم میاد مثلا فلان لباس رو پوشیده بود. میگه من از صبح رفتم کل محله و پارکی که نزدیکمون هست و حتی پمپ بنزینی که نزدیک خونه ما هست رو گشتم، با آدم‌ها صحبت کردم، با اهالی محل کلی صحبت کردم، پرسجو انجام دادم، اما هیچ اثری از AJ نبود و هیچ کس هم AJ رو ندیده بود. از اندرو میپرسن که آیا به نظرت در و پنجره‌ای به زور باز شده که مثلا کسی به زور وارد خونه شده باشه؟ و اندرو توی تماسش با 911 میگه که نه، وقتی از خواب پا شدم همه چیز به نظر نرمال میومد، در و پنجره هام همه بسته بود و اثری از نشونه بازور نبود. به سرعت نیروی پلیس میفرستن و وقتی پلیس به خونه اونا اومد، داستان پدر و مادر AJ یکم مشکوک به نظر می اومد. وضعیت خونه خیلی وضعیت افتضاحی بود و واقعا نیروهای پلیس توی اون خونه نمیتونستن با پدر و مادر AJ صحبت کنن. برای همین میگن که این مادر و پدر بیان مستقیم به ایستگاه پلیس و اونجا باهاشون صحبت انجام بدن. ببینید چقدر وضعیت یه خونه باید افتضاح باشه
که پلیس ها نتونن حتی توش چند دقیقه بشینن و حرف بزنن، یعنی نشه توی اون محیط و فضا نفس کشید. وقتی که داشتم فیلم صحبت کردن جوان مادر ایجی با پلیس رو میدیدم، شکل یک مادر نگران که از بچهش بیخبره نبود. مشخص بود داره یه داستانی که از قبل آماده کرده رو تعریف میکنه، مثل یه فیلم. زبان بدن جوان و لحن حرف زدنش عجیب بود و خب قطعا پلیس هم متوجه این موضوع شده بود. اوایل جوان جواب سوالهای پلیس رو میداد، همونطوری که بهتون گفتم مثل یک خط زمانی آماده شده، مثل یک داستان آماده شده، هر چیزی رو که پلیس میپرسید پاسخ میداد. اما از یه جایی به بعد جوان احساس کرد که اوکی، مثل این که من مظنون پلیس شدم، پلیس روی من زوم کرده و گفت که من دیگه نمیخوام باهاتون همکاری کنم و با وکیلم تماس بگیرید. وکیلش اومد و به جوان گفت که باید کامل سکوت کنی. خب الان نمیتونن با این مادر و پدر صحبت کنن و خبری هم از ایجی نیست و ما داریم راجع به یک کودک صحبت میکنیم که مفقود شده. پس پلیس یک سرچ بسیار گسترده رو آغاز میکنه برای پیدا کردن ایجی از ترکینگ داگز یا سگ‌هایی که بو میکشن تا یک انسانی رو پیدا کنن کمک میگیرن، به امید اینکه شاید بتونن یک ردی از ایجی پیدا کنن. ولی این سگ‌ها تمام مدت مسیری که میرفتن توی همون خونه بود، حالتی که انگار اصلا ایجی از خونه بیرون نرفته، حالتی که انگار بوی ایجی توی کل خونه پخش بود و این سگ‌ها گیج شده بودن. پلیس برای پیدا کردن ایجی همه خونه رو گشت، حتی از پهپاد و یک سری قایق‌های مخصوص و مجهز برای گشتن دریاچه‌ای که نزدیکشون بود به اسم دریاچه کریستال استفاده کرد، ولی همچنان هیچ اثری از ایجی نبود. همه طبیعتاً نگران بودن، فکر می‌کردن پای یک آدمربای حرفه‌ای در میونه. ولی پلیس گفت نه، خیلی نگران نباشید، احتمال اینکه خطری برای جامعه باشه کمه و حتی امبر الرت رو هم برای ایجی صادر نمی کنن. از اون طرف از خدمات محافظت از کودکان میان و به خاطر شرایط خیلی افتضاحی که اون خونه داشت و ایجی که حالا ازش هیچ خبری نبود، برادر کوچکتر ایجی پارکر رو برمیدارن و از اونجا میبرن. همون موقع وقتی یه سری از در و همسایه داشتن این صحنه رو نگاه میکردن، تازه این میاد توی ذهنشون که ما قبلا هم چندین و چند بار دیده بودیم که از سازمان خدمات محافظت از کودکان چند نفر اومده بودن دم خونه این کاپل، دم خونه پدر و مادر ایجی، ولی خب نمیدونستیم داستان از چه قراره. حالا برای چی از خیلی سال پیش چند بار از این سازمان اومده بودن؟ چون زمانی که ایجی به دنیا اومد مقدار زیادی هروئین توی بدنش بود که نشون میداد مادرش زمانی که باردار بوده اعتیاد شدید به هروئین داشته، مواد مخدر مصرف میکرده و این رو هم به کودکش، به جنین منتقل کرده. حالا اصلا پدر و مادر ایجی چطوری با هم آشنا شدن؟ بریم تا براتون تعریف کنم. اونا توی سال 2012 همدیگر رو ملاقات کردن و زمانی بودش که جوان داشت از همسر اولش جدا می شد. با اندرو آشنا میشه. اندرو به عنوان وکیل داشت به پرونده طلاق جوان رسیدگی می کرد و جوان اون موقع اصلا سر کار نمی رفت، روزانه حدود 15 تا قرص اعصاب و خواب آور مصرف می کرد، دردهای خیلی زیادی توی بدنش داشت، تلاش می کرد با مصرف این قرص ها این دردها رو کمتر کنه و خب این وسط گفتم داشت از همسر اولش هم جدا می شد دیگه. اندرو خیلی از جوان خوشش میاد، بیشتر از این که خوشش بیاد میشه گفت دلش برای جوان میسوزه، میخواست به جوان کمک کنه و ارتباطشون با هم دیگه شروع میشه. اما رفته رفته خود اندرو هم درگیر اعتیاد به مواد و الکل میشه و این ملاقاتشون یک رابطه تاکسیکی رو بینشون به وجود میاره، رابطه سرشار از مصرف مواد و خشونت فیزیکی و خانگی. جوان بالاخره از همسرش جدا میشه، همون موقع بلافاصله با اندرو با هم ازدواج میکنن و سال بعد از آشناییشون اولین بچهشون یعنی ایجی رو به دنیا میارن.
همسر سابق جوان، یک مستندی من داشتم ازش نگاه می‌کردم، میگفت که جوان زمانی یک زن زیبا و دوست داشتنی بود، ولی به مرور به خاطر مصرف بیش از حد مواد مخدر به یک آدم دیگه، به یک شخصیت دیگه تبدیل شد و ذره‌ای شباهت به اون جوانی که من قبلا میشناختمش، به اون جوان سابق نداشت. سال 2015 اندرو به خاطر یه سری تخلف‌های شغلی و سرقت‌های مکرر مجوز وکالتش رو از دست میده. توی دفاع از خودش گفتش که این تخلف‌ها به خاطر اعتیاد جدیدش به کوکائین بوده و دادگاه بهش گفتش که خیلی خوب، تو باید بری توی یک مرکز بازپروری شرکت کنی و مشاوره‌های مداوم داشته باشی. اگر که این مشاوره رو خوب بردی جلو، اگر که ریزالت خوبی بود، میتونی دوباره مدرک وکالتت رو پس بگیری. بعد از 90 روز تعلیق و تعهد به شرایط جدید، البته اندرو دوباره به عنوان وکیل فعالیتش رو شروع میکنه. ولی این زوج همچنان درگیر مشکلات شخصی و اعتیادشون بودن. جوان و اندرو از هم طلاق نگرفته بودن، ولی عملاً طلاق عاطفی بینشون اتفاق افتاده بود و توی اتاقهای جداگونه میخوابیدن. خونه ای که اونا توش زندگی میکردن به شدت کثیف و غیر بهداشتی بود. وقتی پلیس و مامورای دیگه وارد خونه شدن، دیدن کف خونه پر از آشغال. وسایل همه جا ریخته شده بود، دیوارا کثیف بود، کابینت‌ها پر از لک بود و حتی یک عالمه آشغال و مدفوع سگ توی جای خونه دیده میشد. بوی خیلی بد و زننده‌ای توی کل خونه می اومد و شرایط زندگی نه تنها برای بچه‌ها واقعا نامناسب بود، بلکه برای نگه داشتن سگ هم نامناسب بود. این خانواده یه سگ داشتن، اون سگ بیچاره هم توی شرایط خیلی افتضاحی به سر می برد. یه حالتی بود که انگار از صبح تا شب همش توی یک کیج خیلی کوچیکه. دستشویی ایجی توی همون اتاق خوابش بود و حق نداشت از دستشویی خونه استفاده کنه. پلیس سرنگای استفاده شده و نشونه‌هایی از مصرف مواد مخدر راحت میتونست توی اقصا نقاط خونه پیدا کنه، چیزهایی که نشون میداد این زوج همچنان درگیر اعتیاد شدیدن، در حدی که اصلا نمیتونستن از این وضعیت در بیان و همه جا همینجوری سرنگای مصرفشون رو ول میکردن، رها میکردن توی خونه. همسایه هاشون چندین بار نگرانیشون رو راجع به وضعیت ایجی و پارکر به پلیس و خدمات محافظت از کودکان گزارش داده بودن. میگفتن که هر وقت میدیدن بچه ها رو همین سازمان خدمات محافظت از کودکان میاد میبره، ما یک نفس راحتی میکشیدیم، خوشحال بودیم که درسته این بچه ها دیگه پیش پدر و مادرشون نیستن، اما حداقل از اون محیط سمی نجات پیدا کردن. ببینید چقدر وضعیت اون خونه خراب و افتضاح بوده که همسایه ها خوشحال می شدن وقتی بچه ها از خونهشون میان بیرون. توی صحبت‌های بعدی با پلیس ها همسایه ها میگن خونه این زوج پر از بوی ادرار و مدفوع سگ بود و واقعا بچه ها اصلا شرایط خوبی واسه زندگی نداشتن. میگن حتی ما چند بار با سازمان حمایت از حقوق حیوانات تماس گرفتیم، چند بار بهشون گفتیم سگی که اینا توی خونهشون دارن نگه میدارن شرایط خوبی نداره، اما خب متاسفانه کسی اهمیت نداد. یکی از همسایه ها تعریف کرد واسه پلیس که توی مراسم هالووین ایجی با یه سری باندپیچی های خیلی زیاد به خونه برگشت. خب میگه که من خیلی ترسیدم، رفتم جلو، به مادرش گفتم که ای وای چه بلایی سر ایجی اومده. میگه اول فکر کردم که کاستوم هالووینه، ولی بعدش دیدم نه، این بچه واقعا وضعیتش خرابه و انگار بدنش کلی سوخته. مادرش میگه که ایجی خیلی تصادفی یه قابلمه آب جوش رو روی خودش ریخته، بدنش رو سوزونده و ما داریم از بیمارستان برمیگردیم. حتی یه عکس از این بچه موجوده که به شدت سوخته، اما خب من به خاطر قوانین یوتیوب نمیتونم بذارم. همسایه ها کم کم متوجه شدن که این خانواده خیلی خانواده مشکل داریه و شاید بچه ها هم سوای حالا شرایط بدی که برای زندگی دارن تحت آزار و خشونت خانگی باشن. یعنی چی که این بچه بدنش این همه سوخته؟ خب اصلا نشونه خوبی نیست، برای این خانواده نشونه خوبی نیست.
واسه همین چندین بار تماس گرفتن، چندین بار تلاش کردن به DCFS که ما این اسم رو قبلا تو پرونده های قبلی هم آورده بودیم هشدار بدن، اما اصلا زیاد جدی گرفته نمیشد شرایط این بچه ها. آخرای سال 2018 جوان با پلیس تماس گرفت و گفتش که بعضی از وسایلم دزدیده شده. گفت که یکی از آشناهای قدیمیشون اومده وارد خونهشون شده، ازش پول خواسته، من بهش گفتم که پول ندارم، اونم تمام وسایل منو برداشته و رفته. لوازمی هم که اعلام مفقودی کرده بود یه سری نسخه داروهاش بود و همینطور تلفن همراهش، گفت اینا گم شده. پلیس برای بررسی این شرایط برای پر کردن گزارش اومده بود داخل خونه جوان تو همون سال 2018، اما انقدر بوی بد مدفوع توی کل خونه می اومد و دید بچه ها واقعا توی شرایط نامناسبی دارن زندگی میکنن که نتونست اون استیتمنت رو داخل خونه جوان پر کنه و رفت جلوی در خونه بیرون از خونه با هم صحبت کنن. این نیروی پلیس ایجای رو دید که فقط یه پوشک پوشیده بود و جای کبودی خیلی خیلی بزرگی روی یکی از پاهاش بود. حتی از جوان میپرسه، میگه که این جای کبودی چیه روی پای بچت؟ و میگه که احتمالاً سگ این کارو، که سگی که داریم این کار رو کرده، ایجایی داشته باش بازی میکرده، اون سگی هم این کار رو کرده. ولی خب من بهتون بگم این حرف خیلی حرف چرتیه. یک سگ نمیتونه کبودی روی بدن یک نفر به وجود بیاره. سگ اگر بخواد آسیبی وارد کنه گاز میگیره و یا چنگ میندازه. این حالت کبودی که من داشتم عکس ها رو بررسی میکردم روی پای ایجی به وجود اومده بود، حالت کوبیده شدن یه چیزی به پای این بچه بود و سگ که نمیتونه یه چیزو برداره بکوبونه که. اصلا ما میگیم که این بچه با این سگ داشتن بازی میکردن، هر چقدرم در طی این بازی این سگ محکم بخوره به پای ایجی باز چنین کبودی به وجود نمیاره. این کبودی فقط با کوبیدن یک جسم سخت روی پای این بچه به وجود میاد. اون افسر پلیس وقتی اون روز از خونه این زوج میاد بیرون، بلا فاصله به DCFS اطلاع میده، میگه که من برای مثلا گزارش یک بحث خانوادگی، یک دزدی خانوادگی وارد یه لوکیشنی شدم و وضعیت بچه ها توی اون خونه خیلی خطرناکه. اما متاسفانه این سازمان به دلایلی اوضاع و نیومد دقیق تر بررسی کنه و اصلا گزارش این افسر پلیس رو جدی نگرفت. با شکایت‌های پی در پی همسایه‌ها و گزارش این مأمور پلیس که واقعا هم گزارش نگران کننده‌ای بود، این سازمان بالاخره بعد از چندین و چند بار تماس‌های مختلف اومد پارکر برادر کوچکتر ایجی رو برای چند وقت از اون خونه بیرون برد. اما برگردیم به خط زمانی که بودیم، جایی که الان ایجی گم شده. همزمان پلیس تحقیق‌های گسترده‌اش رو داشت ادامه میداد و حتی بعد از چند وقت بعد از گذر چند روز با حکم بازرسی به خونه برگشت. این بار پلیس دیگه میتونست راحت تمام خونه رو بگرده، حکم داشت و این مادر و پدر هم نمیتونستن نبگن. یه سری وسایل مثل دوش حموم، بیل، دوشک‌های خیلی کثیف، کیسه هایی که توش یه ذره تهمونده غذا بود، یه سری وسایل عجیب غریب پیدا میکنه و همه اینا رو به عنوان مدرک برمی‌دارن تا ببرن روشون تحقیقات انجام بدن. مشخص بود که پلیس به شدت به این خانواده مشکوکه و به این باور رسیده بود که یک اتفاقهایی توی اون خونه داشت میافتاد، اتفاقهایی که به مفقودی ایجی هم ربط داره. چند روز بعد از تحقیقات و بازرسی‌های فراوون، پلیس جسد یه پسر بچه‌ای رو توی یه شهر نزدیک به اون شهر پیدا کرد. این شهری که میگم فاصله خیلی زیادی نداشت و با چند دقیقه رانندگی شما از این شهر به اون شهر میرسیدی. جسد توی یه پلاستیک پیچیده شده بود، روش یه ملافه گذاشته بودن و توی یک گودال کم عمق دفن شده بود. خب این مدل کشف جسد که توی پلاستیک پیچیده شده بود، روش ملافه گذاشته شده بود، نشون میداد که قاتل این بچه رو میشناخته
و یک حس خجالت، شرمندگی داشته، برای همین این مدلی دفنش کرده بوده. گودال کم عمق به پلیس ها چیو میگفت؟ قاتل فرصت این رو نداشته که خیلی بتونه عمیق برای این جسد گودال بکنه و یا اینکه وقتش رو داشته اما انقدر احساس شرمندگی میکرده که نمیتونسته کامل عمیق گودال بکنه و بچه رو دفن کنه. برای همین یه گودال کم عمقی فقط کنده جسد رو رها کرده و بدو رفته. همه حد زدن که این جسد باید مال AJ باشه، چون پلیس با راهنمایی‌های پدر AJ اندرو در واقع به این جسد رسیده بود. حالا داستان از چه قراره؟ اندرو بالاخره به پلیس میگه که AJ مرده. در واقع نمیگه AJ به قتل رسیده ها، میگه مرده. ما نمیدونیم که واقعا از سر عذاب وجدان و ناراحتی اندرو این حرف رو به پلیس زده یا برای اینکه جرمش رو کم کنه چنین اعترافی کرده جلوی پلیس. اما مهم اینه که با این حرفش بعد از چند روز سرچ گسترده پلیس بالاخره داره این راز کثیف رو فاش میکنه. همونطوری که گفتم میرن جسد رو پیدا میکنن. جسد متعلق به AJ بود. این خبر وقتی که منتشر شد خیلی همه ناراحت شدن. حتی رئیس پلیس میاد توی یک کنفرانسی صحبت میکنه، میگه که پیدا کردن جسد AJ برای تمام اعضای پلیس، برای تمام ماها که این چند روز در جستجوی پیدا کردن این بچه بودیم به امید اینکه زنده باشه، واقعا تلخ بود، واقعا دردناک بود و AJ عزیز تو در آرامش هستی و دیگه نیاز نیست زجر بکشی. اما مردم بعد از خوندن این اخبار که AJ بعد از چند روز جسدش پیدا شده و نه خودش زنده خیلی عصبانی شدن. بیشتر از همه از دست اون سازمان حمایت از حقوق کودکان خیلی عصبانی بودن که اگر این سازمان کارش رو درست انجام میداد، اگر این سازمان به شکایت‌های همسایه‌ها، بهتره بگیم شکایت‌های مکرر همسایه‌ها، به شکایت اون نیروی پلیس به اینا اهمیت میداد، این شکایت ها رو جدی میگرفت، شاید هرگز چنین فاجعه‌ای اتفاق نمیافتاد و امروز هم ما اینجا نشسته بودیم تا در رابطه با AJ صحبت کنیم. خب الان وضعیت برای سازمان DCFS هم بد شده دیگه. واسه همین این سازمان اعلام میکنه که ما حتما یک بررسی کامل داخلی انجام میدیم روی پرونده AJ و اینکه نحوه مدیریت این پرونده، اینکه آدم‌هایی که مسئول کیس AJ بودن چطور پروندهشو بردن جلو و چطور با وجود اون شرایط افتضاحی که AJ توی خونه داشت نفهمیدن یا نیومدن AJ رو از اون خونه نجات بدن. حتی مدیر این سازمان میاد خیلی توی منابع خبری صحبت میکنه، میگه که ما هر اقدامی که لازم باشه انجام میدیم تا جلوی اتفاقات مشابه رو بگیریم و بلا بلا بلا، حرفایی که دیگه میگن نوشدارو پس از مرگ سهراب دیگه بشه دردی میخوره. میدونید موضوعین این سازمان بارها و بارها به خاطر مشکلاتی شبیه به این اتفاق، به خاطر کمکاری، به خاطر بی‌توجهی مورد انتقاد قرار گرفته بود و بارها کمکاری کرده. اگر خاطرتون باشه ما هم چندین پرونده از بی‌عرضگی‌های سازمان حقوق کودکان کاور کردیم در این چنل. خیلی از مردم معتقد بودن که AJ تنها قربانی سیستم ناکارآمد DCFS نبوده. این سازمان توی سال 2019 با چندین مورد کودک آزاری و مرگ کودکان روبرو شده بوده که متاسفانه اکثرشون رو نادیده گرفته بود. برگردیم به تحقیقات پلیس. ببینید چیزایی که از اینجا به بعد دارم براتون تعریف میکنم چکیده‌ای از تحقیقات پلیس، اطلاعاتی که توی گوشی این زن و شوهر پیدا کرده بودن، مثل تکست هایی که به هم دیگه داده بودن، ویدیوها یا عکس هایی که وجود داشت، تماس هاشون، مدارکی که بعدها توی دادگاه ارائه میشه و شهادت خیلی از آدم هاست. من همه اینا رو بعد از مشاهده کردن و خوندن و دیدن تلاش کردم که توی یک خط زمانی مناسب بیارم و براتون تعریف کنم. پلیس وقتی گوشی اندرو رو چک میکنه به یه اطلاعاتی میرسه که خیلی شرایط رو واقعا بدتر میکنه. دید که اندرو چند روز قبل از ناپدید شدن AJ توی اینترنت دنبال این گشته بود که چطوری میتونیم به یک کودک CPR بدیم که بهش آسیب وارد نشه و اون CPR هم براش جواب بده.
خب تو برای چی باید همچین چیزی سرچ کنی؟ مگه چه اتفاقی برای یکی از کودک‌های شما افتاده که شما به CPR نیاز دارید؟ همینطوری یه عکسی از لیست خرید پیدا کردن که توی این لیست خرید چه چیزایی وجود داشت؟ وسایلی مثل چسب نواری، دستکش پلاستیکی، خوشبو کننده هوا و مایع سفید کننده. خب اینا خیلی ترکیب شیمیاییه، یعنی قشنگ ترکیب سمیه. چنین لیست خریدی شما یهو بری تو مغازه همین چند تا قلم رو بخری واقعا وجه‌های خوبی در پرونده های جنایی نداره و ما توی کیس های قبلی راجبش صحبت کردیم. به علاوه این که توی اون خونه به اون کثیفی که پلیس رفته بود و به زور میتونستن توش قدم بذاره 4 تا بطری سفید کننده پیدا شده بود که خالی بودن و به نظر نمی اومد که کسی از این سفید کننده ها برای نظافت داخل خونه استفاده کرده باشه. خب برای چی اینا رو خریدید؟ کجای خونه رو تمیز کردید؟ پس اگر خونه رو با این سفید کننده ها تمیز نکردید برای چه چیز دیگه ای از این سفید کننده ها استفاده کردید؟ پلیس یه سری ویدیو پیدا کرد که توی یکیشون جوان ایجی و به خاطر اینکه رخت خوابش رو خیس کرده بود و شب ادراری داشت به شدت داشت تحقیر میکرد، با خشونت داشت سرزنشش میکرد. چند جا میزنه تو سر این بچه بیچاره بدون هیچ لباسی، فقط با چند تا باندپیچی که روی بدنش وجود داشت اونجا نشسته بود، یه گوشه نشسته بود و داشت از ترس میلرزید و نمیدونست که مادرش برای چی داره انقدر خشمگین دعواش میکنه یا کتکش میزنه. فقط میدونست که خیلی ترسیده و با دستاش خودش رو قایم کرده بود، دستاش رو اینجوری حالت محافظ دور بدنش گذاشته بود. این ویدیوها نشون میداد که ایجی نه تنها تحت خشونت جسمی بوده بلکه از نظر روانی هم به شدت تحت فشار بوده و دائما با ترس و اضطراب زندگی میکرده. شما باید خیلی خیلی ترسیده باشی که انقدر بلرزی که توی یک ویدیوی دوربین‌های مداربسته توی یک CCTV لرزیدنت کاملا مشهود باشه. پلیس یه فایل صوتی پیدا میکنه که جوان داشت با ایجی با یه لحن بسیار خشن و تهدیدآمیز حرف میزد. لحنی که انگار شما داری با دشمنت هم اینطوری حرف نمیزنی. توی این فایل صوتی داشت از جوان میپرسید که چیزی رو قایم کرده، چیزی رو جایی پنهان کرده و ایجی با ترس و گریه میگفت که نه. جوان با فریاد و خشم این بچه رو قسم میداد که باید راستشو بگی و تهدیدش میکرد که اگر راستشو نگی اتفاقهای بدی برات میفته. اما جواب این بچه یک چیز بود، مدام با گریه میگفت که نه مامان، من هیچی رو قایم نکردم. این مکالمات ضبط شده فشارهای وحشتناکی رو نشون میداد که اون بچه بیچاره داشت توی زندگی تو اون خونه تحمل میکرد. توی یک ویدیوی دیگه جوان وایساده داره ایجی رو به خاطر یه موضوع خیلی خیلی مسخره، یک موضوع کاملا بی اهمیت تهدید میکنه، سرزنشش میکنه و مدام بهش میگه که اگر یک بار دیگه این کار رو انجام بدی با عواقب خیلی بدی روبرو میشی. من نمیتونم خیلی از این ویدیوها رو براتون بذارم. واقعیت فکر میکنم دیدن چنین صحنه‌هایی از توان روانی خیلی از بینندگان خارج خود من رو که خیلی اذیت کرد. خب من متاسفانه مجبورم بعضی از مدارک رو، بعضی از وایس ها رو گوش کنم، بعضی از ویدیوها رو ببینم که بتونم بیام اینجا کامل با جزئیات براتون تعریف کنم. اما واقعا این ویدیوها اذیت کنندن. به علاوه این که قوانین یوتیوب اجازه پخش چنین محتوایی رو نمیده. اما وقتی دارم از این ویدیوها، از این وایس ها صحبت میکنم، میخوام بدونید شدت ظلمی که به این بچه بود داشت نشون داده میشد به این بچه واقعا زیاد بود. یعنی آدم شاک میشه که آخه چرا؟ مگه یک کودک چه آزاری به تو میتونه رسونده باشه، چه کاری با تو میتونه انجام داده باشه که تو اینجوری ازش کینه به دل گرفتی و داری انقدر آزار و اذیتش میکنی؟ بعد از اینکه جسد این بچه پیدا شد، مردم محله، دوستای خانوادگی همه جلوی خونه ایجی جمع شدن، مراسم یاد بود براش برگزار کردن.
شمع روشن کردن، گل چیدن اونجا، تلاش کردن یادش رو گرامی نگه دارن. بعد از مراسم یادبود مردم برای کمک به مراسم خاکسپاری AJ و همینطور تأمین آینده برادر کوچکترش پارکر یک کمپینی توی سایت راه اندازی کردن و موفق شدن بیشتر از $50,000 برای پارکر جمع کنن. اکثر این مردم کسایی بودن که از اول برای پیدا شدن AJ شبانه روز تلاش کرده بودن، به کمک پلیس این جاهای مختلف رو میگشتن و حالا هم دست به دست هم داده بودن تا پارکر بتونه زندگی بهتری داشته باشه. یعنی ببینید هنوزم سازمان حمایت از حقوق کودکان هیچ شکر خاصی نخورده و باز هم مردم به داد پارکر رسیدن. بعد از مرگ دلخراش AJ و فاش شدن بی‌توجهی‌های این سازمان سیب زمینی پشنگی، این سازمان یه سری از کارمندای خودشو از جمله مسئول پرونده و سرپرستی که روی این پرونده داشت کار میکرد رو فرستاد مرخصی اجباری. هدفش این بودش که اینا دیگه نباشن تو دست و پاشون تا بتونن دقیق بررسی کنن، ببینن آیا این افراد به درستی وظایفشون رو انجام دادن یا نه، که خب جواب مشخصه دیگه، قطعاً به درستی انجام ندادن. شما کور هم باشی، اگر نابینا هم باشی و وارد اون خونه بشی، بوی بعد با عصات بزنی این ور اون ور، میفهمی که خونه خیلی وضعیتش به هم ریخته است. این افراد که نابینا هم نبودن، با چشم میدیدن توی این خونه داره به این بچه‌ها ظلم میشه و باز نادید میگرفتن. حتی قرار شد پرونده تمام بچه‌هایی که تحت نظارت این افراد بودن بررسی بشه تا مطمئن شن که اون بچه‌ها در امنیت کامل هستن یا نه، یا اونا رو هم مثل کیس AJ این آدم‌هایی که کیس‌ها رو دستشون گرفته بودن بی‌توجهی کردن. حالا برسیم به جوان و اندرو. اونا که الان رفتن تو زندان، هر روز داستانهای جدیدی دارن سرهم میکنن، تلاش میکنن حقیقت رو انکار کنن، همه چیز رو بندازن تقصیر اون یکی. به پلیس میگن کارایی که با AJ کردن از عمد نبوده، توجیه‌هایی میارن که کاملا بی ربط و غیر منطقی بود. مثلا اندرو میگه که آره من راجع به CPR به یک کودک سرچ کردم، ولی برای این بود که اگر یک وقت یک اتفاقی بخواد بیفته واسه این بچه، پیش من آمادگی این رو داشته باشم که چطوری نجاتش بدم. چرا دقیقاً قبل از مفقودیش تو باید همچین چیزی رو سرچ کنی؟ ببینید نمیخواستن مسئولیت کاراشون رو گردن بگیرن و همش دنبال راه فرار میگشتن. توی گوشی جوان پر بود از ویدیوهای از قبل ضبط شده‌ای که واقعا آزاردهنده و دلخراش بودن. این ویدیوهایی که AJ داخلشون بدنش پر از زخم، پر از کبودیه و تمام مدت جوان داره بسیار با خشونت بالا، بسیار عصبانی، با سرزنش، با تحقیر با این بچه صحبت میکنه. عکس‌هایی حتی وجود داشت که این بچه رو توی یک خونه واقعا وضعیت افتضاح با بدنی کبود نشون میداد و تو داری آلردی آسیب میرسونی به این بچه، کافی نیست محتوا سازی هم میکنی ازش، عکس و فیلم هم میگیری. البته چقدر خوب، چون مدرک بر علیه خودش شد، اما خب disgusting, fucking disgusting, you know. این عکس ها و ویدیوها نشون میداد که AJ از همون اول توی محیطی پر از خشونت و آزار به دنیا اومده، بزرگ شده و هیچ کس به دادش نرسیده بود. اما برسیم به جایی که گفتیم اندرو دیگه تصمیم میگیره با پلیس همکاری کنه. حالا باز هم اشاره میکنم معلوم نیست به خاطر عذاب وجدان یا به خاطر اینکه حکم کمتری بگیره. من فکر میکنم به خاطر اینکه حکم کمتری بگیره، چون در انتهای پرونده حکمشو بهتون بگم متوجه این موضوع میشید. ولی خب حالا همکاری میکنه با بازجوهاش. میگه که ما گاهی اوقات برای تنبیه AJ از آب سرد استفاده میکردیم. مجبورش میکردیم که توی حموم زیر دوش آب سرد چندین دقیقه وایسه. علت مرگو بهتون بگم. AJ قبل از مرگش تحت شکنجه های شدید بوده و اینقدر به سرش ضربه خورده که دچار تورم مغزی شده و در آخر نتونسته دووم بیاره و جونش رو از دست داده.
خب هر چقدر این جزئیات دیتیلز بیشتر و بیشتر پخش می شد، آدم ها بیشتر عصبانی می شدن، خونواده هایی که بچه هاشون تحت نظارت DCFS بودن و آسیب دیده بودن بیشتر و بیشتر عصبانی می شدن. پرونده AJ باعث شد خونواده های دیگه‌ای که گفتن بچه هاشون قربانی بودن شجاعت پیدا کنن و داستان خودشون رو بیان به عموم بگن، بیان برای همه تعریف کنن، با هم متحد شن، گروه‌های حمایتی درست کنن تا از حقوق کودکان محافظت کنن و فریادشون رو به گوش دنیا برسونن. خب ما توی خط زمانی هستیم که جوان که اصلاً با پلیس همکاری نمیکنه، هیچ حرفی نمیزنه و همه چیز رو داره میندازه گردن اندرو هم تصمیم گرفته با پلیس همکاری کنه، ولی داره جونش بالا میاد تا 4 کلمه حرف بزنه و حتی به پلیس نمیگه که AJ رو به قتل رسوندیم یا AJ رو کشتیم یا حتی بر اساس حادثه AJ پیش ما مرد. فقط در این حد گفته بود که AJ مرده و جسدش توی فلان نقطه است. همین. و این علت مرگ AJ رو که من براتون تعریف کردم نتیجه کالبد شکافی بود. نتیجه کالبد شکافی رو بهتون گفتم که نشون میداد به خاطر ضربه های خیلی شدید به بدنش، به سرش، جونش رو از دست داده. برای همین پلیس الان فشارش رو به اندرو و جوان هی داره بیشتر میکنه تا بتونه بالاخره یک خط زمانی درستی از کل وقایع به دست بیاره و بفهمه که دقیقاً چه اتفاقهایی توی اون خونه افتاد. یه چیزی هم راجع به جوان بهتون بگم، توی تایمی که زندان بود تا حالا دادگاه‌ها شروع شه باردار شده بود، یعنی از قبل باردار بود، الان بارداریش هی خب شکمش داشت بزرگتر میشد، شدیداً احساس تنهایی میکرد، حالش خیلی از نظر روحی بد بود و شروع میکنه به تماس گرفتن با رسانه ها. دنبال این بود که با رسانه ها صحبت کنه تا بیگناهیشو به مردم ثابت کنه. توی یکی از این تماس های تلفنی با یکی از رسانه ها یک خبرنگاری از جوان راجع به یه ویدیویی پرسید که توی گوشی جوان پیدا شده بود. این ویدیو پخش شده بود و مردم خیلی متنفر شده بودن بعد از دیدن اون ویدیو از جوان. توی این ویدیو جوان همون ویدیویی که بهتون گفتم سر خیس کردن تشک AJ داشت سرش داد میزد و میگفت که مثلا خیلی داشت باش بد رفتار میکرد. این خبرنگار ازش میپرسه که چه حرفی، چه توجیهی داری برای اون ویدیو؟ چرا داری سر یک بچه فقط به خاطر اینکه شب ادراری داشته انقدر فریاد میزنی؟ و جوان رسما عملا این سوال رو پیچوند و پاسخ نداد. خب تو مگه نمیخوای با رسانه ها صحبت کنی که افکار عمومی رو روی خودت درست کنی؟ خب این گاله رو واکن، بگو غلط کردم، درسته، گوه خوردم، غلط کردم، اشتباه کردم، پشیمونم. تو هنوزم که توی زندان افتادی داری پربازی در میاری و جواب یه سری چیزا رو نمیدی و خیلی میخوای اون غرور خودت رو حفظ کنی. معلومه که مردم فکر نمیکنن تو بیگناهی. حالا یه چیز جالب راجع به زندگی جوان براتون بگم. ببینید چقدر زندگی این زوج، زندگی این زن تو کثافت بوده. واقعا نمیدونم چه اصطلاح دیگه میتونم براش به کار ببرم، اما من چنین زندگی رو اصلا نمیتونم تایید کنم. میگه که فردای روزی که AJ ناپدید شد قرار بودش که دوست پسر جدیدم دن بیاد و کلن با ما زندگی کنه. حالا این دوست پسر جدیدش دن از کجا قرار بود بیاد؟ از زندان میخواست اون روز آزاد شه و مستقیم بیاد تا با جوان و اندرو زندگی کنه. خیلی عجیبه، خیلی عجیبه. و حتی جوان از این دن یک بچه مشترک هم داشت. حالا که جوان داره یه سری جزئیات زندگیش رو به پلیس میگه، پلیس از فرصت استفاده میکنه و از جوان یهو مستقیم میپرسه تو AJ رو کشتی؟ جوان بلافاصله گفت نه، من هیچ وقت به بچه هم آسیب نمیزنم. اما واقعیت اینه که جوان توی اون زمان یکی از هیت ترین آدم های داخل آمریکا شده بود. به خصوص وقتی مدام میگفت که توی صحبتهاش با رسانه ها میگفت AJ بچه مشکل داری بود، اختلالهای روانی داشت، رفتارهاش به خاطر اختلالاتش خیلی نادرست بود، ODD داشت، همیشه وقتی ما بیرون از خونه بودیم منو اذیت میکرد.
خیلی جالبه که تو انقدر راحت از بدیای یک کودک داری حرف میزنی، اما به این موضوع اشاره نمی کنی که AJ با مقدار خیلی زیادی مواد مخدر تو بدنش پاشو تو این دنیا گذاشته. مواد مخدری که تو مسئولش بودی و تو باعث شدی به این بچه منتقل بشه. اگر AJ واقعا مشکلات رفتاری داشت، تقصیر خودش نبود. اون انتخاب نکرده بود وارد این دنیا شه با چنین کاندیشنی، با چنین شرایطی. تو انتخاب کردی اونو به دنیا بیاری و در حالی که بارداری این میزان از مواد مخدر رو هم مصرف کنی. اگر دنبال مقصر رفتارهای بچت هستی، فقط باید یه نگاه تو آینه به خودت مینداختی. ببینید وضعیت AJ انقدر افتضاح بود که وقتی به دنیا اومد مورفین دادن بهش که بتونه با مواد مخدرهای توی بدنش به مرور کنار بیاد. یعنی این بچه یک بچه معتاد به دنیا اومد. خیلی برای من این موضوع دردناکه. پلیس بهش میگه اگر تو AJ رو نکشتی پس چه اتفاقی اون روز افتاده و باز دوباره جوان میگه که شب قبل از ناپدید شدن AJ همه چیز عالی بوده. AJ میره تو اتاقش میخوابه، حالش خوب بود. صبح روز بعد اندرو منو بیدار میکنه دور بر ساعت 8، میگه که ببین AJ تو اتاقش نیست. میریم خونه رو میگردیم میبینیم تو خونه هم نیست و بعدش ما اونجا هر دومون با 911 تماس میگیریم و گزارش مفقودی دادیم. این در حالیه که جوان خبر نداره اندرو داره ریز یه سری چیزا رو به پلیس میگه ها. فکر میکنه که الان دیگه خیلی زرنگه و خیلی داره کاراگاهی موضوع رو میبره جلو. پلیس ها هم مثلا قزمیت هیچی نمیدونن. پلیس از جوان میپرسه که چرا یه سری ویدیو ریکورد میکردی از این بچه، چرا صدا ضبط میکردی، اینا چرا این فایل ها رو واقعا چرا محتوا سازی میکردی؟ و میگه که میخواستم این رکورد ها رو داشته باشم برای اندرو بفرستم وقتایی که خونه نبود تا بهش ثابت کنم وقتایی که اندرو نیست، حالا سر کار از خونه زده بیرون، من مجبورم با چه موجودی سر و کله بزنم. چقدر این بچه منو اذیت میکنه. با چه موجودی سر و کله بزنی؟ با موجودی که خودت با همچین شرایطی وارد این دنیاش کردی. حالا الان ناراحت هم هستی. الان میدونم خیلیاتون تو کامنت ها میخوایم برام بنویسیم میخندین که وای چرا هرس میخوری. واقعا هرس خوردن داره. ببینید کاور کردن پرونده های جنایی راجع به بچه ها خیلی سخته و بله من واقعا هرس میخورم. هرس نخورم عجیبه. روزی که من با خنده بیام اینا رو برای شما تعریف کنم واقعا باید در این چنل رو گل گرفت، رک بگم. هرس خوردن داره. من بارها گفتم واقعا بچه ها و حیوانات خط قرمز من در این چنل هستن و تنها دلیلی که پرونده هاشون رو کاور میکنم با وجود اینکه واقعا از نظر روانی روم فشار هست وقتی پرونده هاشون رو دستم میگیرم، برای اینه که به نظرم انقدر باید راجع به این چیزا صحبت شه تا اطلاع رسانی شه، تا آگاهی سازی اتفاق بیفته، صورت بگیره و همینطوری تغییرات درست فرهنگی به وجود میاد. وگرنه که اگر این دلایل پشتش نبود واقعا سراغ پرونده بچه ها نمیرفتم. برگردیم به کیس. اندرو به پلیس میگه که رفتارهای جوان با AJ خیلی بد بود و من خیلی نگران بودم. مدام به جوان میگفتم که تو نباید AJ رو کتک بزنی و این رفتارات خیلی خشنه. میگفت که اوایلش که AJ سنش مثلا کمتر بود جوان خیلی کتکش میزد و خب من مخالفت میکردم. به خاطر همین جوان دنبال یه راه دیگه بود که AJ رو بدون اینکه مستقیم کتک بزنه بتونه تنبیه کنه. واسه همین تصمیم گرفت که هر بار AJ کار بد میکنه بذارتش زیر دوش آب یخ و مجبورش کنه که همونجا وایسه. AJ هم ناچار مجبور بود همونجا بیسته چون میدونست که اگر از زیر دوش بیاد بیرون کتک میخوره. میگه روز آخری هم که AJ هنوز زنده بود جوان کلی کتکش زده بود و بعدش هم گذاشته بودش زیر دوش آب سرد، دوش آب یخ. حتی قبل از اینکه بذارتش زیر دوش آب سرد با AJ دعواش شده بود. خب این بچه دوست نداشت بره زیر دوش آب سرد، جیغ میزد، گریه میکرد، میخواست مقاومت کنه و جوان با سری دوش که فلزی هست، سری دوش تو حموم، شروع میکنه AJ رو کتک زدن و این ضربه ها به سرش وارد میشه و همون آسیب‌های شدیدی رو وارد میکنه که ما توی کالبد شکافی ازش صحبت کردیم.
بعد از این اتفاق جوان ایجی رو میذاره توی اتاق، میگه که برو بگی بخواب. البته حالا خب خیلی با لحن بدتر و میدونستش، حس کرده بود که وضعیت ایجی این بار خرابه و آسیب‌های شدیدی دیده. میدونست که این بار کنترلش از دستش خارج شده، عصبانیتش از دستش خارج شده و آسیب‌های جدی به این بچه وارد کرده. چون که ساعت 3 صبح منو بیدار کرد، اینا رو اندرو داشت میگفت، ساعت 3 صبح منو بیدار کرد، به هم گفتش که من رفتم ایجی رو چک کردم و ایجی نفس نمیکشه. اینجا همون جاییه که اندرو گوشیشو بر میداره، دنبال CPR برای بچه ها میگرده، CPR دادن به بچه ها، ولی دیگه خیلی دیر شده بود و ایجی چند ساعت بود که جونش رو از دست داده بود و از دنیا رفته بود. نکته عجیب اینه این زوج نه اون لحظه به 911 زنگ زدن، نه هیچ تلاشی کردن که جون ایجی رو نجات بدن. به جای این کار اندرو به جوان میگه تو نگران نباش، خودم این شرایطو درستش میکنم. فردا صبحش جسد ایجی رو از اتاقش میبره پایین، توی یک جعبه پلاستیکی میذاره و دنبال این بود که بتونه یک جایی براش پیدا کنه تا جسد رو پنهان کنه. بعدش جسد ایجی رو بعد چند ساعت جسدش رو میذاره توی چند تا کیسه زباله، میذارتش توی صندوق عقب ماشینش و میبره توی شهر نزدیک اونجا رها میکنه. یه قبر سطحی میکنه، ایجی رو میندازه توی اون قبر، روشو با یه سری پارچه و اینا میپوشونه و بعد برمیگرده خونه. سوالی که اینجا پیش میاد اینه که چطور یک پدر میتونه چنین کاری با بچهش بکنه؟ چطور میتونی این کار رو انجام بدی؟ تو مگه ادعا نمی کنی که خیلی نگران اون وضعیت بودی؟ تو مگه نمیگی من مخالف کتک خوردنهای ایجی بودم؟ من مخالف خشونتهایی بودم که جوان داشت روی این بچه نشون میداد؟ حرفهات با عملت یکسان نیست آقای نامحترم. خود اندرو هم انقدر روی زندگی این بچه بیخیال بود. ببینید حتی توی صحبتش با 911 تماسش رو داشتم گوش میدادم، اون اپراتور از اندرو میپرسه که مشخصات بچه رو بگو، مشخصات ایجی رو، مشخصات ظاهری، و میرسن به رنگ چشم و برمیگرده میگه که رنگ چشای ایجی آبیه. چون ذره با شک داشت میگفت، اپراتور بهش میگه که مطمئنی؟ میگه آره آبیه. و صدای جوان از پشت خط از اون ور کنار اندرو میاد که داره اصلاحش میکنه و میگه نه چشاش آبی نیست، چشاش قهوه‌ایه. تو چه پدری هستی که رنگ چشم بچه تو نمیدونی؟ من تمام خالهای روی بدن چارلی رو میشناسم. من تک تک یعنی دونه دونه این سیبیلاشو من حفظم. تو چه پدری هستی که رنگ چشم بچه خودت رو نمیشناسی؟ پس من یکی خریدار این حرف اندرو نیستم که آره من خیلی ناراحت بودم جوان داشت این بچه رو میزد. اندرو کاملا از آزار و اذیت و خشونت‌های جوان در حق ایجی خبر داشته. کبودی‌ها و زخم‌های عمیق روی بدن این بچه رو میدیده، ولی تصمیم گرفته بود لال شکر شکور شه و هیچ اقدامی نکنه. اتاق ایجی خیلی کثیف بود، تختش پر از مدفوع و ادرار بود و در اتاق و پنجره هاش هم پر از قفل بود. وقتی که پلیس ازشون میپرسه چرا روی تختش پر از مدفوع و ادرار بود، اندرو میگه به خاطر اینکه حق نداشت از دستشویی داخل خونه استفاده کنه. ما براش یه دونه از این دستشویی‌ها که دستشویی بچه هست، صندلی ماننده، نمیدونم اصطلاحش چیه، یه دونه از اونا گذاشته بودیم، ولی خب یه وقتا اون پر میشد، اون تو هم نمیتونست دستشویی کنه و توی جاش مجبور میشد که جیشو پیپی کنه. وقتی بهش میگن که خب چرا در پنجره ها انقدر قفل بود، میگه چون ایجی چند بار تلاش کرده بود از اون پنجره فرار کنه و ما هم پنجره ها رو قفل زده بودیم که دیگه نتونه فرار کنه. خب ببینید چقدر زندگی برای این کودک سخت بوده که با این که سنش کم بوده میدونسته که برای نجات جونش باید از خونه فرار کنه، اما نمیتونسته با دستای کوچیکش قفل ها رو باز کنه. طبیعتاً وقتی تحقیق میکنن که بفهمن چرا سازمان پشمک عبدالله حمایت از حقوق کودکان نتونسته بوده از جون این کودک دفاع کنه، یکی از دلایلش این بود که
فهمیدن گزارش‌های مربوط به آزار کودکان در اون سال 11% افزایش پیدا کرده. ای گوه بزنن بهتون، خب بچه دار نشید. من یه سری چیزا رو نمیخوام تو پرونده بگم ولی نمیذارن دهن من بسته باشه. خب آخه چرا بچه به دنیا میارین که آزار و اذیتشون کنین؟ anyway میفهمن که 11% این آزار و اذیت کودکان در سال افزایش پیدا کرده ولی تعداد کارکنها به همون نسبت بیشتر نشده و همین باعث شده که کارمندها تحت فشار باشن و مجبورشن سریع پرونده ها رو ببندن. چون حجم کارشون خیلی بالا بوده و پرونده ها رو پشت سر هم میبستن، نمیتونستن تحقیقات و بررسی های دقیقی انجام بدن. این رو هم بهتون بگم 2 از کارمندای DCFS که رو پرونده AJ کار میکردن دستگیر شدن و حکم‌های سفت و سختی بهشون دادن و افتادن زندان. روانپزشک جوان یه سری تستای روانشناختی مثل MMPI ازش گرفت و جوان اینقدر این تستا رو عجیب و اغراق‌آمیز جواب داد که هیچ نتیجه مشخصی نمیشد از جوابای تستا گرفت. نتیجه این تستا نشون داد که جوان احساس ناامنی داره و این ناامنی باعث میشه خودش رو سرزنش و تنبیه کنه. ولی روانپزشکش گفت که تو هیچ کدوم از حرفها و رفتارهای جوان من نشانه ای از سرزنش خودش ندیدم. میدونید حالتی که جوان عملاً داشته تظاهر میکرده که منتالی ایشوز داره، اصلا همچین مشکلاتی نداشته، تست ها رو اینجوری زده، ولی خب گاو جلوت نشسته که یارو روانشناس، روانپزشک، چندین و چند سال درسش رو خونده و خب فهمیده که تو داری فیلم بازی میکنی. یعنی تمام مدت تلاش داشت بزرگ نمایی کنه، بگه که ببینید من از لحاظ روانی مشکل داشتم، برای همین این کارها رو با بچه‌ام میکردم، توجیه کنه. پلیس توی این پوینت به جوان میگه که ما میدونیم چه بلایی سر AJ اومده. اندرو خیلی چیزها رو برای ما تعریف کرده. اگر تو قبل از شروع دادگاهات با ما همکاری بیشتری بکنی، به نفع خودته، حکم سبکتری شاید بگیری. میگه که به پلیس AJ از بدو تولدش خیلی کودک سفت و سختی، کودک سرسختی بوده، کودکی خیلی بدی داشته و من رو خیلی اذیت کرد. هیچ وقت حرف منو گوش نمیداد، همیشه تلاش میکرد کارهای بد انجام بده تا من رو عصبانی کنه، من رو ناراحت کنه. هی پول از توی کیف پول من میدزدید، وسایل خونه رو خراب میکرد. چندین و چند بار تلاش کرده بود از خونه فرار کنه، از اتاقش فرار کنه. هیچ احترامی برای من قائل نمیشد. 100% شما وقتی یک بچه رو با مواد مخدر تو بدنش وارد این دنیا بکنی و توی یک بلا نسبت خوکدونی توی یه جایی مثل خوکدونی بزرگش بکنی، اون چه خونه‌ایه. من عکس‌ها رو براتون در طی پرونده گذاشتم دیگه. حال آدم با هم میخوره عکس‌ها رو میبینه و توقع داره این بچه فرار نکنه از خونه. کدوم لوازم رو تو خونه خراب میکرده؟ مگه لوازم سالمی هم تو خونه شما بود؟ یا توقع داشتی بهت احترام بذاره؟ چه احترامی میخواستی؟ من همیشه میگم احترام به دست آوردنی، احترام گذاشتنی نیست. اینطوری نیست که ما صرفا به این نفر را بریم احترام بذاریم جلوش دلارات شیم. شما باید لایق احترام گذاشتن باشی. خب تو به عنوان مادر، اندرو به عنوان یک پدر، مگه نشون دادین لایق احترامی که این بچه با اینکه سنش کمه بخواد به شما احترام بذاره؟ سنش کمه ولی ببخشید احمق نیستن بچه‌ها. من همیشه میگم کودکان خیلی زرنگن، خیلی باهوشن و نباید هوششون رو دست کم بگیریم. میدونستی که شما لایق احترام گذاشتن نیستید. تازه اگر که درست بگی، یا اگر واقعا AJ انقدر بچه مشکل داری باشه. البته این رو هم بهتون بگم، روانپزشکش به پلیس میگه خیلی از حرفهایی که راجع به AJ میزنه احتمال خیلی زیاد دروغه. چرا؟ چون حرفاش خیلی تغییر میکرد. ببینید شما وقتی دارید از اذیت شدنتون توسط یک موجود دیگه صحبت میکنید، مثلا دارم میگم جوان داره میگه که AJ منو خیلی اذیت میکرد. خب این اذیت‌ها چی بود خانم جوان؟ مورد A و B و C بود. 2 ساعت دیگه هم که ازش بپرسی باز میاد میگه هم مورد A و B و C بود. 6 ساعت دیگه هم بپرسی همینو میگه، 6 روز دیگه هم بپرسی همینو میگه، 10 سال دیگه هم باید همینو بگه. چون این واقعیته و واقعیت با گذر زمان تغییر نمیکنه.
اما به روانشناسش هی چیزهای متفاوت میگفت. یه بار میگفت تو خونه جیش میکرد، یه بار میگفت مثلا میرفتیم بیرون داد میزد جیغ میزد، یه بار میگفت لوازم خونه رو خراب میکرد. هر بار به روانپزشکش یک چیزی رو میگفت. و خب تو احتمالاً داری دروغ میگی دیگه. مگه میشه یه بچه 24 در حال عزم، مگه خصومت شخصی داره؟ این تویی که با اون بچه خصومت شخصی داشتی. اینم که من گفتم جوان موقع بارداری AJ مواد مخدر مصرف میکرده و تأثیر بد روی این بچه گذاشته، نه اینکه خودم این حرف رو در بیارم یا صرفاً روانپزشکش یک تئوری داده باشه. خیر، این یک موضوع ثابت شده علمیه. شما وقتی که مواد مخدر مصرف کنید، حالا بستگی به اعتیادی که به اون مواد دارید، مثلا جوان بیشتر هروئین مصرف میکرد، حالا هر موادی، این مواد میتونن بسیار مخرب باشن برای جنین و به سیستم عصبی مغزشون آسیب وارد میکنه. بچه با رفتارهای بسیار پرتنش و آسیب زننده به دنیا میاد و حتی از همون دوران خیلی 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 کودکی با منتال دیسوردرز وارد دنیا میشن و این واقعا افتضاحه. یک کودکی که خودش انتخاب نکرده تو این دنیا بیاد، نه تنها با اعتیاد پاشو توی این دنیا میذاره، بلکه با یک عالمه منتال دیسوردرز هم زندگی میکنه. روانپزشک جوان میگه جوان درگیر افسردگی و اینجور چیزا هست، یه سری اختلال‌های کوچیک داره، اما هیچ کدوم از این اختلال‌ها باعث گرایش به خشونت یا عصبانیت‌های انقدر شدید نمیشن. جوان شروع میکنه راجع به اعتیادش به مواد مخدر و یک مقدار دوران بچگیش صحبت میکنه برای نیروهای پلیس. میگه که اعتیادم به مواد بعد خودکشی برادرم شروع شد. وقتی که بچه بودم توسط پدر و مادرم خیلی تحت خشونت قرار میگرفتم که البته بعدها مادر جوان میاد توی دادگاه و میگه این حرفها درست نیست. درسته ما زندگیمون زندگی خیلی آنچنانی نبود، اما تلاش کردیم کودکی خوبی رو به جوان بدیم و این حرفها همه ساخته ذهن خود جوانه. نمیدونم واقعا مادرش داره درست میگه یا خودش داره درست میگه، ولی تو اصلا بگو تو گهترین شرایط ممکن زندگی میکردی، باز هم حق اینو نداری که به بچه‌ت همچین آزار و اذیت‌هایی برسونی. نامه و سلام، نامه تمام. اما خب حالا خود جوان داشت میگفتش که من دلیل مجموعه‌ای از این مشکلات روانی و پرسونالیتی که دارم به خاطر دوران کودکیم بوده. حالا برگردیم به رابطه جوان و اون یکی دوست پسرش که ازش باردار بود، دن یا همون دنیل. عقب‌تر بهتون گفتم این آقای دنیل نام داستانش چی بوده. دنیل و جوان سال 2018 توی یک مرکز ترک اعتیاد با هم آشنا شدن. دنیل یه مدتی با جوان، اندرو و 2 پسرشون یعنی ایجی و برادرش توی یه خونه زندگی می‌کردن و کم کم وارد رابطه عاشقانه با جوان میشه جلوی چشم اندرو، همسر جوان. اما خب چند ماه بعد توی همون سال 2018 دنیل با یک نگهبانی که توی بیمارستان بود درگیر میشه. 2 پرستار میان جلو، با اونا هم درگیر میشه. یک حمله خشونت آمیز میکنه بهشون و برای این موضوع دستگیر میشه و میفته زندان. سال بعد سال 2019 جوان در حالی که توی زندان بود بچهش رو به دنیا میاره. گفتم بهتون جوان باردار بود. این بچه از دنیل بوده و اسمش رو میذاره گریسی. اما خب چه به دنیا اومدنی، این بچه هنوز به دنیا نیومده، مادرش تو زندانه. یعنی واقعا من نمیدونم چرا آدم ها از کاندوم استفاده نمی کنن. این دختر بیچاره هم که تازه به دنیا اومده باید بره پرورشگاه به خاطر اینکه جوان که زندانه. پدرش دنیل هم توی سن 36 سالگی تو همون روزها به خاطر مصرف بیش از حد مواد مخدر اووردوز میکنه و توی بیمارستان جونش رو از دست میده. این هم از وضعیت بچه جدیدی که جوان به دنیا آورده. بریم به دادگاهشون. این 2 نفر هر دو با حکم‌هایی مثل حبس ابد روبرو بودن و بعد از فهمیدن این موضوع هم اندرو تصمیم میگیره خیلی با پلیس همکاری کنه، خیلی از مسائل و جزئیات رو برای پلیس تعریف کنه، اعتراف کنه، حتی بر علیه جوان صحبت کنه.
ولی برای جوان یک مقدار دیر شده بود، چون تا لحظه آخر تلاش میکرد که با پلیس ها بازی در بیاره و از خودش یک قدیس خیلی عیناک بالای سرش یک حاله طلایی هستش بسازه، ولی خب موفق نشد. بریم یه بخشی از دادگاه جوان رو براتون ویدیوشو بذارم که جوان داره راجب خودش و بچه‌هاش حرف میزنه. من وقتی این ویدیو رو دیدم خیلی هرس خوردم از این اشک تمساحی که داره میریزه، از این کلمات چرت و پرتی که میگه، کلماتی که حتی یک کلمش شبیه به شخصیتش نیست. برای همین واسه شما هم میزنم، شما هم ببینید هرس بخورید. I had the privilege of having AJ as a son. When I had him, it was one of the happiest days of my life. I love him. I miss him. There's nothing I wouldn't do to bring him back. My children are the greatest gift God could have ever given me. They're my whole world. They're the reason I breathe. Anyone who truly knows me can see how much I love being a mother more than anything in the world. Being a mother defines me. My children gave me a singleness of purpose, a love and inner joy that can never be replaced. My heart belongs entirely to them. All of my children are sacred, most precious treasures. I miss all of them so much. Words cannot describe it. AJ is smart, brilliant, handsome, funny, loving, special, beautiful, courageous, driven, talented, and absolutely loved. I raised all of my children to do everything with love and joy. برای دوستانی که فقط دارن صدا رو گوش میکنن و تصویر ندارن یک توضیح خیلی کوتاه بدم. البته توصیه میکنم حتما اگر میتونید برید این بخش ویدیو رو ببینید، قیافه جوان رو ببینید چجوری داره گریه میکنه، فیلم بازی میکنه. ولی خب توضیح کوچیک بدم. توی این متنی که داره میخونه تمام مدت داره میگه بچه‌های من هدیه هایی هستن که خدا به من داده و من عاشق بچه‌هام هستم و به بچه‌هام من همیشه یاد دادم توی زندگی فقط عشق و محبت رو به دیگران نشون بدن. من عاشقانه همیشه بچه‌هامو دوست داشتم. اصلا انگار نه انگار که ما تا اینجای پرونده همچین چیزهای عجیب غریب راجع به این کاراکتر گفتیم و شما اگر ابتدا این ویدیو رو ببینید بعد داستان رو گوش کنید ورق واسهتون برمیگرده، یعنی میگید آخه مادر بیچاره بچهش رو از دست داده، حیوانکی، آخه اصلا خیلی رفتارش واقعا عجیب و هرس درار بود. گفتیم توی دادگاه ها هستیم. به جوان میگن که اگر به جرمت اعتراف کنی به صورت رسمی، قبول کنی که این قتل رو تو انجام دادی، به جای حبس ابد حکم کمتری میگیری، اگه نه که حبس ابد رو شاخته. جوان هم مجبور میشه که اعتراف کنه. میگه که من به بدن ایجی ضربه های شدید وارد کردم، در حالی که میدونستم این کار به احتمال زیاد باعث مرگ ایجی میشه و در نهایت هم همین ضربه ها باعث مرگش شد. توی دادگاه قاضی به یه چیزی اشاره میکنه، میگه مدارکی که توی دادگاه ها ارائه شده کاملا داره به ما نشون میده که جوان به طور مکرر به سر پسرش با سری دوش فلزی ضربه زده و بعدش در حالی که هنوز زنده بوده از زیر دوش اونو بیرون آورده، تک و تنها توی اتاقش حبس کرده و ایجی به خاطر عوارض ناشی از این ضربه های شدید از دنیا رفته. حتی دادستانی میگه که احتمالاً زمانی که ایجی رفته توی اتاقش شدیداً خونریزی داشته، برای همین اون سفید کننده ها رو خریده بودن که آثار خون رو از داخل خونه از بین ببرن. خیلیه ها شما بچه تو در حالی که خونریزی داره ببری خیس، در حالی که زیر آب دوش یخ بوده بذاری تو اتاقش تا بمیره برای خودش. جوان توی دادگاه یک مقدار راجع به گذشته‌اش صحبت میکنه. میگه که سال 2001 برادرم یک بار تلاش داشته که جون خودش رو بگیره. توی سال 10 تحصیلش مدرسه و خونه رو ول کرده، شروع کرده با چند تا مرد مختلف زندگی کردن.
اما بعد از چند سال تلاش کرده که دیپلمشو بگیره، تلاش کرده به زندگی درست و حسابی برگرده، رفته توی یک مدرسه آرایشگری مشغول به تحصیل شده، یک مدرک تحصیلی از راجب مدارک آرایشگری تهیه کرده، تلاش داشته زندگیش رو بهتر کنه، ولی باز دوباره پای مواد مخدر به زندگیش باز شدش، اعتیاد شدید به هروئین پیدا کرد و وقتی به خودش اومد دیده که معتاده و دیگه اینجا سالهایی بودش که AJ تحت سرپرستیش بود، نمیتونست مواد رو ترک کنه و ادامه خط داستانی که من براتون در طی پرونده گفتم. اما خب حالا داستانهای جوان رو بذاریم کنار، این که تو بچگی چی بوده و چی شده و بلا بلا بلا، و بریم سراغ حکم‌هایی که این دو نفر، این زن و شوهر گرفتن تا هرس خوردنتون کامل شه. اندرو فقط 6 ماه حکم میگیره، 6 ماه زندانی میگیره. اونم چی؟ 6 ماه به خاطر مشارکت در کودک آزاری و پنهان کردن جسد. همین دوتا مشارکت در کودک آزاری و پنهان کردن جسد خیلی، من نمیدونم چجوری 6 ماه فقط بهش حکم دادن. و برای جوان 35 سال حکم در نظر میگیرن. قرار شدش که این 35 سالو کامل توی زندان سپری کنه. بعد از این 35 سال از زندان که میاد بیرون 3 سال هم تحت نظارت اجباری باشه و بعد برگرده به زندگی عادی خودش. البته درست زمانی که جوان دیگه از زندان میاد بیرون سنش زیاده، مسن شده، ولی این آدم اصلا چرا باید از زندان بیاد بیرون؟ چرا باید پاشو بذاره توی جامعه؟ سوال من اینه. حضانت پارکر اون یکی بچه‌شون هم میدن به یک خانواده دیگه و خونه‌شون رو هم خراب میکنن. اون خونه نحس، اون خونه شوم، اون کثافت دونی، هر اسمی میشه روش گذاشت به جز خونه. پرونده امروز به اتمام رسید و دوست دارم چند لحظه با من همراه باشید تا در رابطه با AJ با هم دیگه صحبت بکنیم. برای یادبود AJ مردم خیابونی که این بچه بیگناه داخلش زندگی میکرد و گلبارون کردن. شنیدن جزئیات کاری که با این بچه در تمام این مدت میشد واقعا غیر قابل تصوره. انقدر غیر قابل تصور که خیلی ها حس کردن لازم جلوی خونش جمع شن، جلوی خونه‌ای که AJ داخلش زندگی میکنه و جونش رو از دست داده. خیلی ها که حتی AJ رو نمیشناختن ولی با این حال احساس میکردن مسئولیت دارن، مسئولن، باید برن اونجا و به AJ ادای احترام کنن. این کودک انقدر زندگی سختی رو توی اون خونه داشت سپری میکرد که بارها تلاش کرده بود با اینکه سنش کم بود فرار کنه و برای همین در پنجره اتاقش رو قفل زده بودن. اما متاسفانه نتونست در نهایت از دست اون زن و مرد هیولا جون سالم به در ببره. یادش زنده و گرامی. ممنون که با یه پرونده دیگه با من همراه بودید. کاور کردن این کیس واقعا واسم سخت بود. دیدن ویدیوها، شنیدن صدای تو مخ جوان، اون صحبتاش توی دادگاه، همه مدارک واقعا برای من بررسی کردنشون سخت بود. اما همونطوری که گفتم وظیفه اشخاصی که رسانه دارن، مخصوصا چنل های ترو کرایم، واقعا اینه که هر از گاهی اینجور چیزها رو اطلاع رسانی کنن. حالا سوای سختی این پرونده، ما وارد زمستون شدیم و هوا خیلی سرد شده و اگر خاطرتون باشه پارسال هم من حساسیت‌های خیلی شدید داشتم که همش دماغم میگرفت. امسال حالا دماغم نمیگیره، خوشبختانه با صدای معمولی دارم براتون رکورد انجام میدم، اما یک سر سوزش و خارش گلو دارم و خب این باعث میشه که کلاً زیاد صحبت کردن مضر باشه برام. یعنی وقتی میام میشینم مثلا جلوی دوربین چند ساعت برای شما پرونده رکورد میکنم، کاور میکنم، چون هی دارم نان حساب باهاتون حرف میزنم، تحریک میکنه تارای صوتیمو و گلوم خارش و سوزشش خیلی بیشتر میشه. سختی پرونده به کنار، این سوزش و خارش گلو هم که من همش در طول پرونده داشتم به کنار و واقعا خیلی کیس سختی بود برام امروز. اما
انقدر حضور شماها منو خوشحال میکنه، واقعا بی اغراق دارم بهتون میگم. انقدر من انرژی دارم برای رکورد کردن، چون این انرژی متقابل از شما هم میبینم. کامنت هایی که برام میذارید، حمایت هاتون، انقدر انرژی دارم که من فکر کنم دست و پا و اینا من بشکنه باز مثلا با دست شکسته میام رکورد رو واسهتون انجام میدم، چون واقعا حضورتون خیلی برام دلگرمیه. مرسی تا اینجا با من همراه بودید. اگر که این ویدیوی اولی هست که از من تماشا میکنید، خیلی خوش اومدید به چنل و خوشحالم میکنید. اگر دکمه سابسکرایب رو بزنید، حضور تک تک شماها برای من با ارزشه. شاید همتون رو نشناسم ولی حضور تک تکتون برای من با ارزشه. مرسی از اینکه وقتتون رو گذاشتید و این پرونده رو دیدید. به امید اینکه تمام بچه‌ها روزی در امنیت کامل باشن. مراقب خودتون و بچه‌های عزیزتون باشید. بدرود.